اگه فیلم سریر خون یا ترون آف بلاد اثر آکیرا کوروساوا رو دیده باشید، احتمالاً این صحنه معروف رو یادتونه. توشیرو میفونه در نقش یه سامورایی شکنجه شده، یعنی واشیزو، زیر رگبار تیرا قرار میگیره و احتمالاً هم از خودتون پرسیدید یعنی چطور تونستن این صحنه رو توی سال 1957، یعنی اون موقعی که هنوز خبری از کامپیوترها و جلوه‌های ویژه کامپیوتری نبوده بسازن؟ که خب جوابش شوکتون میکنه. داستان فیلم اینجوریه که میکی و واشیزو دوتا جنگجوی سامورایی هن که تحت فرمان اربابشون که به همه جنگلی به اسم جنگل تار عنکبوت فرمان روایی میکنه خدمت میکنن. بعد اینکه توی یکی از نبرداشون دشمنای ارباب رو شکست میدن، موقع برگشتن به قلعه توی راه تو جنگل‌های اطراف قلعه گم میشن و اونجاست که یه روح سرگردان رو ملاقات میکنن و اون آیندهشون رو بهشون میگه. روح بهشون میگه در آینده نزدیک واشیزو فرمانده دژ شمالی میشه و میکی هم قراره رهبر یه قلعه کوچیک به اسم دژ شماره 1 بشه و به واشیزو میگه اون در آینده قراره جای اربابشون رو بگیره و بالاخره فرمانده قلعه جنگل میشه. ولی بعد اون پسر میکیه که جانشینش میشه. موقعی که برمیگردن به امارت، ارباب به عنوان پاداش دقیقاً همون سمتایی که روح بهشون گفته بوده بهشون میده. واشیزو این موضوع با همسرش آساجی در میون میذاره و همسرش هم که خیلی آدم حریصیه قانعش میکنه تا یه کاری کنه که بخش دوم پیشبینی روح هم درست از آب در بیاد. یعنی واشیزو با کشتن اربابش جای اونو بگیره. یه مدت بعد وقتی ارباب واسه ملاقات پیششون میاد، واشیزو به کمک همسرش که محافظای اربابو مسموم کرده بوده به قتل میرسوننش. واشیزو که از کاری که کردن شوکه شده همونجا خشکش زده و تو همون حالت آساجی شمشیر خونیشو برمیداره و میذارتش توی دست یکی از محافظاشون. بعدش شروع میکنه داد و فریاد زدن که یکی از نگهبانا اربابو کشت و قبل اینکه نگهبانه فرصت کنه واقعیت ماجرا رو بگه و به بیگناهیش اعتراف کنه، واشیزو اونو هم میکشه. واشیزو به عنوان دست راست ارباب جانشینش میشه و حالا فرمانده قلعه جنگل تار عنکبوت میشه. پسر عصبانی ارباب قدیمی کونیمارو و یکی از رقبای واشیزو به اسم نوریاسو هر دوتایشون بهش مشکوکن و میدونن که قتل ارباب کار اون بوده. بازم این سعی میکنن به رفیقش میکی هم هشدار بدن، ولی اون حرفاشون رو راجع به دوست قدیمیش قبول نمیکنه و بهش وفادار میمونه. با اون که واشیزو ته دلش میترسه میکی بهش خیانت کنه، ولی بالاخره تصمیم میگیره بهش اعتماد کنه و قصد داره توی آینده از اونجایی که خودش و آساجی نتونستن بچه دار بشن، پسر میکیو به عنوان جانشین خودش انتخاب کنه. واشیزو قصد داره این خبر رو توی مهمونی بزرگ به میکی و بقیه حاضرین اعلام کنه و همونجا جانشینش رو انتخاب کنه، ولی یه دفعه آساجی بهش میگه اونم حامله است و قراره بچه دار بشن. واسه همین از تصمیمش دودل میشه. تو مهمونی خبری از میکی و پسرش نیست. بعد یه مدت واشیزو خیلی نگران میشه و وقتی با روح دوست قدیمیش مواجه میشه یه دفعه شوکه میشه. یکی از افراد واشیزو با سر قطع شده دوستش میکی وارد قلعه میشه و تازه اینجاست که میفهمه چه اتفاقی افتاده. زنش آساجی بدون اینکه اون بدونه دستور داده بوده میکی و پسرش رو به قتل برسونن تا مانعی سر راهش توی قدرت نباشن. اون نگهبانه به واشیزو میگه با اون که موفق شدن میکی رو به قتل برسونن، ولی پسرش فرار کرده و هنوز زنده است. یه مدت میگذره و میزنه و بچه آساجی هم سقط میشه. واشیزو که شدیداً از طرف دشمناش تهدید میشه و علیهشون توی نبرد پیش رو به کمک نیاز داره، به جنگل برمیگرده و دوباره اون روح رو احضار میکنه. روح بهش میگه تا وقتی که خود درختای جنگل به سمت قلعه‌اش حرکت نکنن شکست نمیخوره. واشیزو هم که مطمئن این چیز غیر ممکنیه، خیالش از پیروزیش راحت میشه و برمیگرده به قلعه و منتظر رسیدن ارتش دشمن میشه. شبونه توی قلعه صدای قطع شدن درختای جنگل شنیده میشه، ولی به خاطر تاریک بودن هوا هیچ کسی نمیتونه چیزی ببینه. همزمان که واشیزو داره افرادش آماده نبرد میکنه، پرنده‌ها شروع به جمع شدن توی قلعه میکنن که واشیزو فکر میکنه اینم نشونه خوبیه. بعدش میشینه و منتظر میشه، ولی از خستگی خوابش میبره. وقتی واشیزو دوباره با صدای فریادهای محافظای زنش از خواب میپره، میبینه که همه جا رو مه گرفته و زنش هم توی حالت گیج و به حالت سمبولیک داره همه خونایی که قبل از این ریخته بوده رو از روی دستاش پاک میکنه و کلا به نظر میاد که وزن همه گناهاش داره آزارش میده. واشیزو میدونه که باید همه دشمناشو بکشه. واسه همین اون پیشگویی که اون روحه بهش گفته بوده رو به سربازاش میگه و اونا هم که ترسیده بودن دوباره روحیه میگیرن.
ولی وقتی دشمناشون رو میبینن که داخل تنه ها و شاخ و برگ درخت‌ها قائم شدن و دارن به قلعه نزدیک میشن، میفهمن که پیشگویی واقعی بوده و واشیزو محکوم به شکسته. واشیزو به افرادش دستور حمله میده ولی اونا از جاشون تکون نمیخورن. بعدش هم به خاطر اعمال خائنانش علیهش میشن و سعی میکنن با تیرکموناشون بکشنش. همزمان که دشمناش به دروازه قلعه میرسن، واشیزو بالاخره بعد از کلی مقاومت تسلیم زخماش میشه و میمیره. و پایان. اولش کارگردان فیلم آکیرا کوروساوا قصد داشته واسه صحنه‌های قلعه فقط یه ماکت کوچیک از نمای قلعه رو بسازه، ولی موقع فیلمبرداری متوجه میشن این کار جواب نمیده و واسه همین مجبور میشن بیشتر قسمت‌ها رو به صورت کامل بسازن و واسه ساختنشون هم از سربازای نیرو دریایی آمریکا که توی یکی از پایگاه نزدیک مستقر بودن کمک میگیرن. قسمت‌های بیرونی قلعه رو بالای کوه فوجی ساختن و حیاط قلعه رو هم داخل استودیوی توهو. بعدش از توی کوه فوجی خاک آتشفشانی رو به استودیو منتقل کردن تا داخل حیاط با تصاویر بیرون قلعه مچ باشه. واسه نمای جنگل هم از جنگل فوجی که تو اطراف کوه استفاده شده. به گفته طراح صحنه یوشیرو موراکی، اعضای تیم واسه رنگ دیوارهای قلعه و خیلی از زره‌های سربازا از رنگ مشکی استفاده کرده بودن تا شبیه قلعه‌هایی بشه که قبلا توی نقاشی‌های قدیمی ژاپنی دیده بودن. تو صحنه‌ای که سربازاش به واشیزو تیراندازی میکنن، قشنگ میشه ترس رو تو صورت توشیرو میفونه دید و یه جوری از تیرای رها شده جا خالی میده و بهشون واکنش نشون میده که انگار واقعا جونش در خطره. دلیلش اینه که واسه این صحنه‌ها کوروساوا کماندارای حرفه‌ای استخدام کرده بوده تا به سمت میفونه تیرای واقعی بندازن. واسه همین میفونه خیلی ترسیده بوده و اولش هم اصلا حاضر نبوده این صحنه رو بازی کنه، تا اینکه بالاخره کوروساوا قانعش میکنه که تکنیکی که قراره استفاده کنن امنه، چون در از تیرا خیلی با میفونه بیشتر از اون چیزی که توی فیلم به نظر میاد فاصله دارن و این یه جور ترفند سینماییه که با استفاده از لنزهای طویل به دست میاد و اجسام رو به هم نزدیکتر نشون میده. تازه میفونه واسه امنیت بیشترش زیر لباساش هم از تخته‌های چوبای محافظ استفاده کرده بوده که اگه یه وقتی تیرا باش برخورد کردن وارد بدنش نشن. ولی خب در کل فکر نمی‌کنم این چیزی از ترسناک بودن صحنه واسش کم کرده باشه. ساشیمونا یا بنرایی هم که سامورایای فیلم میپوشن هر کدوم معنی خودشونو دارن و به خوبی از این نکته توی فیلم استفاده شده. بنر میکی روش تصویر یه خرگوشو داره که به عنوان سمبل باروری شناخته میشه. در مقابلش نشان واشیزو یه هزارپای غول‌پیکره که توی افسانه‌های ژاپنی هم به عنوان سمبل شیطان شناخته میشه. داستان فیلم در از اقتباس گرفته از نمایشنامه مکبث شکسپیره. به گفته کوروساوا اون اول قصد داشته که خیلی زودتر فیلمو بسازه، ولی وقتی که متوجه میشه اورسن ولز هم تو سال 1948 قصد داشته فیلم مکبث رو عرضه کنه، تصمیم میگیره صبر کنه و تو سال 1957 این کارو کنه. بالاخره تو 15 ژانویه سال 1957 فیلم توی سینماهای ژاپن عرضه شد و با فروش 198 میلیون ینی که داشت به دومین فیلم پرفروش سینمای ژاپن توی اون سال تبدیل شد و با امتیاز 96% که توی سایت راتن تومیتو داره نشون میده که توی گذر زمان از نظر منتقدا چه فیلم موفقی بوده.